سرخط خبرها. بازگشت دو سوم اینترنت پس از 163 ساعت خاموشی در ایران. رئیس سازمان بسیج مستضعفین میگوید اینترنت ایران باید پاک باشد. ابهام در وضعیت دانشجویان بازداشتی در ایران. معاون فرهنگی وزارت علوم میگوید تعداد دقیق بازداشت شده ها مشخص نیست. بازگشت جان بولتون به توییتر بعد از 2 ماه. مشاور امنیت ملی سابق آمریکا میگوید کاخ سفید مانع دسترسی او به حساب توییترش شده بود. و خشونت جنسی علیه زنان در افغانستان. کمیسیون مستقل حقوق بشر میگوید خانه ناامن‌ترین جا برای زنان افغان است. سلام به این بخش خبر، خوش آمدید. 9 روز بعد از شروع نارامی‌های گسترده در ایران، فضا امنیتی است. اینترنت در بسیاری از شهرهای ایران دوباره وصل شده و تازه‌ترین گزارش‌ها از دستگیری شماری از دانشجویان حکایت دارد و وضعیت نامعلوم آنها، خصوصا دانشجویان دانشگاه‌های تهران و علامه طباطبایی. اسحاق جهانگیری، معاون اول حسن روحانی، به کشورهای همسایه هشدار داده بدون اینکه از دولت خاص نام ببرد. او گفته اگر آنها در نارامی‌های ایران نقش داشته باشند، پاسخ کوبنده دریافت می‌کنند. واکنش‌های بین‌المللی به تحولات ایران هم ادامه دارد، از جمله شناخته شده‌ترین چهره‌های حزب دموکرات در آمریکا با معترضان اعلام همبستگی و همدردی کردند و به جمهوری اسلامی هشدار دادند. فرین عاصمی گزارش می‌دهد. اینترنت امروز در نقاط بیشتری از ایران وصل شده، در حالی که حکومت ایران 1 هفته است دسترسی به اینترنت را به روی کاربران داخل بسته. عباس موسوی، سخنگوی وزارت خارجه ایران، در واکنش به تحریم محمد جواد آذری جهرمی، وزیر ارتباطات گفت این تحریم گویای برخورد سیاسی و ابزاری آمریکا با محیط اینترنت آزاد است. همگان آگاه هستند که دولت کنونی آمریکا ارزشی برای اصول و ارزش‌های دموکراتیک، شفافیت و حقوق بشر از جمله آزادی اینترنت برای دیگران قائل نیست. وصل شدن اینترنت مخالفانی هم در ایران دارد. اینترنت ایران باید پاک باشد و سازمان بسیج در زمینه اینترنت ملی فعالیت‌های لازم را انجام می‌دهد. حسین طیبی، فرجانشین نماینده آیت الله خامنه‌ای در سپاه، پیشتر با اتصال اینترنت جهانی مخالفت کرده بود. چرا باید اینترنت بدون کنترل باز باشد در حالی که رهبر جمهوری اسلامی بر بحث اینترنت ملی تاکید کرده است؟ همزمان از تعداد دقیق و وضعیت بازداشت شده های اعتراض های اخیر اطلاعی در دست نیست. رمضان شریف، سخنگوی سپاه، گفته 100 نفر از لیدرها و سرشاخه های اعتراض ها دستگیر شدند. او گفته اعتراض ها از سوی خانواده شاه سابق، مجاهدین و کسانی که تجزیه طلب می نامید هدایت شده است. علی القاسی مهر، دادستان تهران، هم گفته بازپرسان ویژه تمام وقت در حال تحقیق همه جانبه از افرادی هستند که در اعتراض های اخیر بازداشت شدند. فرمانده سپاه کرمانشاه هم گفته کسانی که آشوبگر مینامید به سرویس جاسوسی آمریکا وابسته بودند. فرماندار شهر قدس گفته افراد درگیر در حوادث اخیر در این شهر شناسایی و بازداشت می‌شوند. مقام‌های مختلف جمهوری اسلامی از جمله آیت الله خامنه‌ای و حسن روحانی معترضان را اشرار، اغتشاشگر، اجیر شده، تحت سلطه آمریکا و اسرائیل و عوامل ناامنی نامیدند. از وضعیت دانشجویان دانشگاه علامه طباطبایی هم خبری در دست نیست. امیر رحیمی، رئیس حراست دانشگاه علامه طباطبایی، گفته 2 دانشجو در این دانشگاه بازداشت شدند. در دانشگاه تهران هم تعدادی دانشجو بازداشت شده بودند. شورای صنفی دانشجویان کشور گفته بود چند آمبولانس با لباس شخصی وارد دانشگاه شدند و 10 نفر از دانشجویان را بازداشت کردند. سعید حبیبا، معاون دانشجوی دانشگاه تهران، این مسئله را تکذیب کرده. او گفته اکثر دانشجویانی که بازداشت شده بودند حالا آزاد شده و تنها 4 یا 5 نفر همچنان در بازداشت هستند که سابقه سیاسی داشتند. این هم تصویری است از دانشگاه صنعتی اصفهان در روزهای ابتدای اعتراض‌ها که امروز به دست BBC فارسی رسیده. مقام‌های امنیتی سپاه و وزارت اطلاعات قرار است در نشست‌های غیرعلنی در مجلس حاضر شده و درباره مهار اعتراض‌ها به نمایندگان گزارش بدهند. فرین عاصمی، BBC.
همچنان که دسترسی به اینترنت در ایران دوباره به تدریج برقرار می شود، تصاویری از وقایع روزهای اخیر حالا امکان انتشار پیدا کرده. بینندگان بی بی سی فارسی ویدیوهایی از حوادث روزهای اخیر برای ما فرستادند که دعوت می کنم با هم ببینیم. تبریز اتوبوس نیروی انتظامی داره می‌سوزه. دوگان پاسداران تبریز. اینا ویدیوهایی بود که شما برای ما فرستادید بعد از قطع وصل شدن اینترنت در ایران. فرین تقی‌زاده همکارم اینجا در استودیو با ماست، بیشتر بهمون بگو که الان وضع مخصوصا اتصال اینترنت در ایران چطوره؟ اینترنت خانگی به نظر میاد که برای بسیاری وصل شده. پیشتر هم از دیروز یا کمی از پریروز میتونم بگم که اینترنت شرکت ها و ادارات برگشته بود، دانشگاه ها دسترسی داشتن بعضیشون به اینترنت. امروز خانگی ها برگشته، هنوز اونقدر خبرهای دقیقی در مورد اینترنت موبایل در دسترس نیستش که چقدر اینترنت موبایل برگشته، ولی خبرگزاری داخل ایران که نگاه کنید خبر داده که به زودی اینترنت های موبایل هم برمیگرده. بحث هایی که وجود داره بر سر این هستش که خب اینترنت برگشته، یه سری دارن ابراز خوشحالی میکنن، یه سری دیگه دارن انتقاد میکنن به اینها که دارن ابراز خوشحالی میکنن، میگن که این یک هفته که اینترنت نبوده نباید دلیلی بشه که اون خواسته ای که یا دلیل نبوده این اینترنت رو ما فراموش کنیم. بالا رفتن قیمت بنزین هست، اعتراض هایی که به این قضیه شده، افرادی که جون خودشون رو از دست دادن و کشته شدن، بازداشت هایی که در این خصوص انجام شده، مشخصا فعالین اجتماعی و دانشجوی بسیاری و همینطور روزنامه نگاران بازداشت شدن در این رابطه، میگن اینها نباید وصل شدن اینترنت این قضایا رو تحت تاثیر قرار بده. بعد از اینکه اینترنت تقریبا برگشت به بسیاری از کاربران در ایران، فوتبالیست های تیم ملی ایران یک پست اینستاگرامی همزمان گذاشتن با هم دیگه با یک متن یکسان. بسیاری از اونها، حالا همشون هم نمیتونم دقیقاً بگم، همشون اینستاگرام دارن و همشون این پست رو گذاشتن. تصویر هستش که دو تا دست همدیگر گرفته، پشتش میدون آزادی هستش و انگلیسی هم نوشته We stand together، با هم دیگه متحد وای میسیم، هستیم یک جا، به منظورش رو داره میرسونه و انتقاد داره میکنه از شرایط اقتصادی که درون ایران وجود داره و به نوعی دولت مردان رو تحت شعاع قرار داده این متنی که در این اینستاگرام قرار گرفته و گفته که جواب این اعتمادی و شرافت مردم کشورمون این نیستش که اینطور با اونها هم رفتار کنید، هم قیمت ها بالا بره، هم اونها نتونن مثلا جواب زن و بچه‌شون رو بدن بر اساس چیزی که در این مطلب عنوان شده. مسئله دیگه که هستش، وقتی که اینترنت برگشته رو توییتر می‌بینیم تعداد کاربران بیشتری دارن نظر خودشون رو می‌نویسن. شاید بتونم بگم کاربران عادی‌تری که برگشتن به این فضا، چون تو این یک هفته دسترسی بیشتر
برای یا فقط میتونم بگم برای خبرنگاران بود و در کنار خبرنگاران بسیاری از فعالان سایبری داخل ایران، حکومتی ایران هم به اینترنت دسترسی داشتن. برای همین یک تقابل نظری وجود داشت در مورد آنچه که در ایران داره اتفاق میفته بین این دو گروه، چه اونهایی که خبرنگار درون ایران چیزی نمی‌نوشتن و همین هم بهشون انتقاد میشد که شما دسترسی به اینترنت آزاد دارین و هیچی نمیگین از اتفاقایی که داره میفته. از اون طرف خبرنگارا میگفتن که خب ما تحت فشار هستیم، نمیتونن که مطالبی رو بفرستن، عکسی بذارن یا حتی بنویسن در توییتر. همین یک انتقادهای شدیدی رو برای اونها هم ایجاد کرده بود. الان که دارم میگم کاربران عادی تر برگشتن، از تجربه نبوده اینترنتشون دارن مینویسن، از ترس اینکه دوباره این اتفاق ممکنه بیفته و توانایی جمهوری اسلامی رو در این یک هفته دیدن که و نوشتن این رو روی توییتر که هر لحظه هر زمانی که حکومت ایران بخواد میتونه ارتباط کل ایران رو با جهان کاملا قطع کنه. از طرف دیگه از مشکلات درمانی که برای بسیاری پیش اومده بود در این مدت نوشتن، از اینکه چقدر کارکاسبیشون کنسل شده بود یا مختل شده بود نوشتن، از اینکه دانشگاهی بودن ارتباط نمیتونستن بگیرن با خارج از ایران نوشتن که چه مشکلاتی براشون پیش اومده بود. در حالا آخرش هم بگم که در این یک هفته گذشته بسیاری از ایرانی خارج از ایران از دانشگاه‌هاشون خواسته بودن که فرم‌های ثبت نام دانشجوهای ایرانی رو وقت بیشتری بهشون بدن، به خاطر اینکه اینترنت در دسترس بسیاری از دانشجویان درون ایران نبوده. متشکرم از تو فرین تقی‌زاده اینجا در استودیو با ما. مهدی گلرو فعال سیاسی از ترکیه با ما حسن. خانم گلرو، یکی از نگرانی هایی که الان وجود داره نگرانی از وضعیت دانشجویانی هست که دستگیر شدن. در مورد دستگیری ها در ایران در میان دانشجو بیشتر چه میدونیم؟ سلام عرض میکنم خدمت شما. اطلاعات خیلی دقیقی در مورد تعداد بازداشت شده ها وجود نداره، چون در دانشگاه های مختلف تجمعاتی وجود داشته و طبق اطلاعاتی که به دست ما رسیده بازداشت ها هم در اطراف دانشگاه صورت می گرفته، هم به خونه دانشجو حمله کردن و بعضی از دانشجو را از داخل خونه هاشون بازداشت کردن، هم در خوابگاه ها. به خاطر همین جمع‌آوری اطلاعات دقیق یک کم زمان می خواد و هنوز بچه هایی که توی خود دانشگاه هستن اطلاعات دقیقی نتونستن برسونن که اسامی بچه هایی که از دانشگاه تهران بازداشت شدن یا کسایی که از دانشگاه الان بازداشت شدن چه کسایی هست، هرچند که از دانشگاه بابل و از دانشگاه گرگان هم اخبار داریم که دانشجویانی بازداشت شدن و همینطور از دانشگاه تبریز. اما در مورد محل نگهداریشون نگرانی دیگه که وجود داره اینه که همشون به اوین منتقل نشدن، به زندان فشافویه منتقل شدن. یکی دوتاشون تماس تلفنی داشتن با خانواده هاشون و اعلام کردن که در زندان فشافویه هستن و همونطوری که همه میدونن زندان فشافویه محل مناسبی برای نگهداری این دانشجویان نیستش، همونطوری که حالا بقیه زندان ها هم محل نگهداری مناسبی نیستش و زندان های جمهوری اسلامی همیشه پر از معضلات و مشکلات بوده، اما فشافویه به طور خاص مثل زندان قرچک مشکلات خاصی رو داره که نگهداری اونها رو قطعا با مشکل بدتری مواجه میکنه و این نگرانی که اتفاقات بدی که قبلا تکرار شده و من حتی نمیخوام اون رو به زبون بیارم، مثل اتفاقات بعد از سال 88 این موقع برای این دانشجویان اتفاق بیفته، چون تماس تلفنی نداشتن با خانواده هاشون و محل نگهداری مشخصی هنوز اعلام نشده. طبق مصاحبه هایی هم که مسئولین دانشگاه داشتن خودشون هم اعلام کردن که نه نهاد بازداشت کننده معلومه، چون خب الا ماشاءالله نهادهای موازی بازداشت کننده توی ایران وجود داره، از اطلاعات سپاه، قرارگاه سارالله یا وزارت اطلاعات و قوه قضاییه و نهادهای دیگه‌ای که هر کدوم به صلاحیت خودشون میتونن بازداشت داشته باشن. به خاطر همین نه نهاد مشخصی هستش که بشه خانواده‌ها بهش مراجعه بکنن، نه زندان و محل نگهداری این دانشجو هنوز مشخص شده. الان آیا باید بیشتر نگران سرکوب بیشتر و مخصوصا فشارهای بیشتر بر دانشجویان فعالان دانشجویی بود؟ قطعا این اتفاق بیشتر خواهد شد، به خاطر اینکه طبق گزارش هایی که بچه ها از حالا تجمعاتی که تو دانشگاه ها برگزار شده بود میدادن اینه که حراست دانشگاه دستور مستقیم داشته. این چیزیه که قبلا
خیلی جزئی ممکن بود اتفاق بیفته، در دهه 80 هم این اتفاق افتاده بود، اما الان خیلی با برنامه ریزی نهادهای امنیتی از حراست خواسته بودن که اسامی کسانی رو که توی دانشگاه دارن در تجمعات شرکت میکنن یا تجمعات رو برپا میکنن به نهادهای امنیتی منتقل بکنه. و خب این روند روندیه که ممکنه که در روزهای آینده ادامه پیدا کنه، پس ما میتونیم منتظر بازداشت‌های دیگه‌ای هم باشیم. همینطور خب اگر بازداشت صرفا نباشه، احضار این بچه ها به کمیته های انضباطی، تعلیقشون از تحصیل و بعد از اون حالا بحث ستاره دار شدنشون، این مسیری هستش که معمولا دانشجویان معترض طی میکنن. توی مصاحبه گفته شده که دانشجویانی که سابقه زندان داشتن رو نگه داشتن، تعدادی از دانشجویانی که سابقه نداشتن رو با قرارهای وثیقه آزاد کردن. خب از امروز اون دانشجوهایی هم که با قرار وثیقه آزاد شدن دارای سابقه محسوب میشن و با کوچکترین فعالیتی بعد از این ممکنه بازداشت بشن و دیگه در برابر اونها هم گفته بشه که کسانی که سابقه داشتن نگه داشته شدن. به خاطر همین این یک در واقع افتادن دوباره جنبش دانشجویی توی یه فضای سرکوب هستش که هر روز ممکنه تشدید بشه و وزارت علوم هم هیچ اکثر عملی تا الان نشون نداده در مقابل این حجم سرکوبی که در طی یک هفته گذشته بین همکاری مستقیم بین دانشگاه و نهادهای امنیتی وجود داشته. متشکرم از شما مهدی گلرو، فعال سیاسی از ترکیه با ما. همطور که میدونید به دلیل اعتراض‌ها در بیشتر شهرها، فضا امنیتی مریم ساکن اصفهان از مشاهدات خودش به ما گفت. به شدت امنیتی شده، به شدت مخصوصا تاکید میکنم چون این چند روزه من مرتب تو نجف آباد خرید چیزی دارم، مرتب میدم نجف آباد و میام، خیلی خیلی وحشتناک امنیتی، یعنی به ازای یک نفر سه نفر، در حالی که 48 ساعت آینده اولیه که دو روز اول اینا نیرو کم آوردن، یعنی بچه های من دختر من میمدن میگفتم اومان اینا نیرو کم آوردن، اینقدر جمعیت مردم زیاده که اینا خیلی یکم دیده میشن، ولی الان به صورت نور و ملخ، یعنی به ازای هر یه نفر میتونم به جرأت بگم 3-4 نفر اومده و من نمیدونم اینا این نیروهای یه بار که از کجا آوردن. نگاهی دوباره به مهمترین عناوین خبری این برنامه. پس از 163 ساعت خاموشی اینترنت نزدیک به 2/3 آن برگشته و در حال افزایش است. ابهام در وضعیت دانشجویان بازداشتی در ایران ادامه دارد. معاون فرهنگی وزارت علوم میگوید تعداد دقیق بازداشت شده ها مشخص نیست. در ادامه برنامه، خشونت جنسی علیه زنان در افغانستان و شرم زنان از گزارش تجاوز. جان بولتون، مشاور امنیت ملی سابق دونالد ترامپ، میگوید کاخ سفید از پس دادن حساب توییتر او پس از استعفایش حفره می‌رفته. آقای بولتون که 2 ماه پیش به روایت آقای ترامپ از سمتش اخراج شد، دیروز با یک توییت این مطلب را فاش کرد. بهمن کلباسی، خبرنگارمون از نیویورک با ماست. بهمن، به نظر میاد که روابط میان آقای بولتون و کاخ سفید بسیار تیره شده. از همون آغاز می‌دونیم دو روایت متفاوت وجود داشت، یکی که آقای بولتون میگفت استعفا دادم و دیگری که آقای ترامپ میگفت اخراجش کردم، و از همونجا هم این روابط بدتر شده و حالا آقای بولتون مشاور امنیت ملی سابق آقای ترامپ میگوید که کاخ سفید نمیخواسته اجازه بده که او به حساب توییتریش که صدها هزار دنبال کننده داشته دسترسی داشته باشه و در نهایت مجبور شده که از خود شرکت توییتر بخواد که دخالت بکنن و حساب او رو به او پس بدن. و آقای بولتون میگه دقیقاً این اتفاق افتاده علارغم سنگ‌اندازی‌هایی که کاخ سفید کرده برای اینکه او نتونه به حسابش دسترسی داشته باشه، نهایتاً شرکت توییتر آمده و حساب او رو پس داده. بعد هم اشاره کرده به اینکه گویی که اونها نمیخوان من حرف بزنم در مورد مسائلی که وجود داره. به همین جهت مشخص است که روابط این رئیس و مرؤوس سابق الان خیلی بد هست. همزمان خیلی از نمایندگان مجلس خواستار شهادت دادن او در کمیته 13 شدند. بله، این انتقادی است که به شدت حتی از سوی بعضی جمهوری خواهان، البته مخالف آقای ترامپ، به آقای بولتون در چند روز گذشته مطرح شده و میگن که آقای بولتون به جای اینکه بیاد در شبکه اجتماعی توییتر به قول خودمون هوایی بزنه و
وعده انتقاد و حرف زدن در آینده رو بده و از این طریق بخواد مثلا کتابی که کتاب خاطراتی که داره مینویسه رو فروشش رو بالا ببره، بیاد وظیفه داره که بیاد در کنگره آمریکا مثل بقیه مقام های سابق و فعلی که در دو هفته پیش آمدن در کمیته استیضاح شهادت دادن علیه آقای ترامپ، بیاد همه واقعیت رو به خصوص در مورد پرونده اوکراین که خیلی درش دخیل بوده بگه، و اون است که نشون میده که او واقعا قصد داره صادق باشه با نمایندگان مجلس و آنچه که در یک سال اندی که در کاخ سفید گذشته رو طرح بکنه، مگر نه بیاد و در فضای عمومی حرفایی بزنه که به اصطلاح سندیتش زیر سوال هست و مخصوصا در خود کنگره نیست، خیلی قابل قبول نیست. متشکرم از تو بهمن کلبسی در نیویورک. کمیسیون مستقل حقوق بشر افغانستان گفته در هفت ماه گذشته بیش از 2500 مورد خشونت با زنان در این کمیسیون ثبت شده که نسبت به سال گذشته بیش از 8% افزایش نشان می‌دهد. به گفته این نهاد، خشونت‌های جنسی یکی از جدی‌ترین خشونت‌ها علیه زنان است که در 1% موارد منجر به بارداری شده. دادستانی کل افغانستان هم اعلام کرده در 9 ماه گذشته به بیش از 2500 پرونده خشونت علیه زنان رسیدگی کرده که 149 مورد آن تجاوز جنسی بوده. خبرنگار ما نسرین نوا از کابل میگوید زنانی که تجربه تجاوز جنسی دارند به ندرت حاضر به گفتگو در این باره میشوند. سرنوشت دردناک زنان لای پرونده های خشونت. زنانی که حاضر نیستند صدایشان در رسانه بلند شود. به دلیل تابو بودن تجربه تجاوز جنسی. با وکیلی صحبت کردم که 12 سال است در کابل قضایه زنان را دفاع می کند. در طول این مدت دست کم 25 قضیه تجاوز و آزار جنسی. از کودک 12 ساله تا زنان جوان و میان سال. حالا از دختری می گوید که بعد از تجاوز کشته شده. این تصمیم میگیره که با می پسر فرار کنن و بره با ای ازدواج کنه. این پسر دختر زمانی که با خود میبره به منظور ازدواج، نه تنها با ای ازدواج نمیکنه، با 3 رفیق دیگهش که از جمله دوستای از این دختر میبرن و به یک جای نامعلومه که گویا ابتدا در موتر کیر سوار میکنن، برش یک نوشابه داده میشه، بعد از اینکه بوش میشه ایره به یک سرای یک جای بوده میبرن، بالای 3 نفر تجاوز میکنن. محیط خانه ناامن‌ترین جا برای زنان افغان. کمیسیون حقوق بشر در تازه ترین گزارشش گفته که بیش از 97% خشونت ها در برابر زنان در خانه و توسط اقارب صورت می گیرد. خشونت جنسی پس از خشونت های فیزیکی دومین خشونت رایج. اما زنان کمتر از خشونت های جنسی گزارش می دهند. معمولا در مورد گزارش دهی خشونت جنسی تعلل میکنن یا تردید دارن. یکی به دلایل مسائل فرهنگی است که گزارش دهی از خشونت جنسی شرم تلقی میشه، به این دلیل مشکل است بر زنها که این موارد گزارش بتن، و دیگر نگران از این هستند که اگر به این مسائل از طریق نهادهای قضایی رسیدگی نشه، اینا یک هزینه کلان اجتماعی را میپردازن، منزوی میشن، ولی به قضیشان هم رسیدگی نشه، باز عواقبش چی خواهد بود؟ مقام والای قضا برپاسات شوید. قضیه های تجاوز به دلیل باورهای حاکم اجتماعی کمتر به میز محاکم و دادستانی می رود. با این حال دادستانی می گوید در 9 ماه گذشته نزدیک به 150 قضیه تجاوز جنسی را بررسی کرده. آمار دقیق از واقعیت خشونت جنسی با زنان مشخص نیست. بسیاری از زنان یا خانواده ها این خشونت را کتمان می کنند. شرم از مردم، ترس از مجرمان، و تردید از رسیدگی قانونی. نسرین نوا، بی بی سی، کابل. چند نفر از اعضای بریتانیایی داعش به بریتانیا برگشتند. وزارت خارجه بریتانیا به دستور دادگاه عالی آنها را بازگردانده. دادگاه گفته وضع روحی آنها خوب است و توانستند صبحانه را با فامیلشان صرف کنند. بستگان آنها برای دریافت اجازه بازگشتشان به دادگاه عالی بریتانیا شکایت کرده بودند. یک سازمان خیریه برآورد کرده که هنوز حدود 60 کودک بریتانیایی همراه مادرانشان در اردوگاه‌های در سوریه به سر می‌برند. دادگاهی در آمریکا حکم داده که دولت ایران 180 میلیون دلار خسارت به جیسون رضاییان بپردازد. آقای رضاییان خبرنگار ایرانی آمریکایی روزنامه واشنگتن پست بود که حدود 5 سال پیش به اتهام جاسوسی در ایران بازداشت و زندانی شد.
قاضی دادگاه گفته این مبلغ باید برای جبران درد و رنج و خسارت مالی ناشی از حبس 18 ماهه او پرداخت شود. آقای رضاییان حکومت ایران را به شکنجه روانی و گروگانگیری با هدف تاثیرگذاری بر مذاکرات هسته‌ای متهم کرده بود. او در جریان مبادله زندانیان ایرانی آمریکایی و پرداخت 400 میلیون دلار از دارایی‌های بلوکه شده ایران در آمریکا آزاد شد. در پی افزایش اعتراض‌های ضد دولتی در کولومبیا، ایوان دوکه رئیس جمهوری قول داده که یک گفتگوی ملی را در مورد سیاست‌های اجتماعی آغاز کند. آقای دوکه گفته به دنبال راه‌هایی بوده که بتواند فاصله بین ثروتمندان و فقرا را کم کند. اعتراض‌ها در کولومبیا در پی موج اعتراض‌ها در بولیوی، شیلی و اکوادور شدت گرفته. مخالفان دولت را به فساد و سیاست ریاضت اقتصادی دولت اعتراض دارند. به گفته خبرگزاری ها 3 نفر از مردم کشته شدند. وزیر دفاع کولومبیا گفته 3 پلیس هم کشته شدند. مهدی بگی گزارش می‌دهد. بوگوتا پایتخت کولومبیا دیروز شبیه میدان جنگ بود. هزاران نفر از مردم در موج جدیدی از اعتراض‌های ضد دولتی به خیابان آمدند. اعتراض‌هایی که خیلی زود به خشونت و زد و خورد کشیده شد. پلیس به طرف مردم گاز اشک‌آور شلیک کرد. مردم هم پاسخ دادند. اعتراض‌ها از 2 روز پیش شدت گرفت. بیش از 250,000 نفر در یک اعتصاب ملی به خیابان آمدند. میگویند از رئیس جمهوری ناراضی‌اند. از فساد دولتی و از اصلاحات اقتصادی که البته ایوان دوکه آن را شایع نامیده. معترضان از دولت می‌خواهند برای مبارزه با فساد اقدام کند و به کشتار فعالان حقوق بشر پایان دهد. مردم به طور کلی از دولت ناراضی‌اند. ما اومدیم به طور مسالمت‌آمیز اعتراض کنیم. با گل و پلاکارد اومدیم، اما با گاز اشک‌آور ازمون استقبال شد. می‌خوایم با آرامش اعتراض کنیم. با تصمیم‌های مختلف این دولت مخالفیم. این زن روی کاغذ نوشته ما خرابکار نیستیم. اینجا هم جمعیت فریاد می‌زنند بدون خشونت. این میان تعداد زیادی سوپرمارکت و مغازه هم غارت شدند. گفته شده 3 نفر از مردم و 3 پلیس کشته شدند. با بالا گرفتن اعتراض‌ها ایوان دوکه با یک سخنرانی تلویزیونی سعی کرد معترضان را آرام کند. از هفته آینده یک گفتگوی ملی را برای تقویت سیاست‌های اجتماعی جاری آغاز می‌کنم. با چشم‌اندازی متوسط و بلند مدت و با اتحاد عمل می‌کنیم. این به ما اجازه می‌دهد تا فاصله طبقات اجتماعی را کم کنیم. اعتراض‌ها اما ادامه پیدا کرد. این بار در میدانی در مقابل خانه رئیس جمهوری. البته به این شیوه. کسرولاسو یا اعتراض قابلمه‌ای، روشی برای اعتراض که از آمریکای جنوبی آغاز شد. اعتراضی پر سر و صدا که به معترضان این امکان را می‌دهد از داخل خانه هم اعتراضشان را به گوش مسئولان برساند. دیشب برای کنترل اوضاع و به گفته مسئولان امنیتی برای جلوگیری از غارت خانه‌ها در بوگوتا از ساعت 9 شب حکومت نظامی اعلام شد. عملکرد نیروهای مسلح کولومبیا آرامش رو به ساکنان پایتخت بازگردونده. شورش ها تموم شده و حکومت نظامی تا 90% برقرار و در حال پیشرفته. همزمان با این اعتراض‌ها، اعتراض‌های دیگری هم در آمریکای لاتین در جریان است. از راهپیمایی‌های اعتراضی به ریاضت اقتصادی در شیلی گرفته تا اعتراض به تقلب در رأی‌گیری در بولیوی که منجر به استعفای ایو مورالس رئیس جمهوری شد. اعتراض‌های ضد دولتی در اکوادور و نیکاراگوئه هم شدت گرفته. آمریکای لاتین ناراضی و حالا ناآرام است. مهدی بیگی، بی بی سی. می‌رسیم به پایان این بخش خبر. ممنون از همراهی شما با بی بی سی فارسی.